السلام علیکم دوستان، بیننده ها، تماشابینان عزیزی ما. امروز جمعه تبریکاتی شهنان باز تبریکاتی آنلاین داریم از سمرقند به فدراسیون روسیه. امروز امریدینمک جشن زادروز دارن. میخواهیم از نام اهل عائله فرزندان تبریک گوییم و البته زنگ میزنیم. السلام علیکم. امریدینمک زادروز مبارک. روز تولد را امروزه مولود خجسته را برایتان مبارکباد میگوییم. 120 ساله شوید و بعد از آن پیر شوید. امروز شما را از نام فرزندان عزیزتان، از نام بهار آیتی، زیبا آیتی، زیبینیسا بانو، از نام همسرتان فیروزه خاله صدقاً تبریک میگوییم. همراهی انگملام، همراهی همسایه صحبت کردیم. زیبا آیتی گفتن پدر عزیزی من، پدر مهربانی ما، قبلگاه خاندان ما، قریب اینا 15 سال است که مسافری بر رفت و بیا میکنن. برای فراوان زندگی کردن ما مهنت میکنن. از خدا میپرسیم فقط صحت سلامت گردن، در سر ما دعاگوی شده گردن و هیچ وقت دلش ما نگویند که من پسر ندارم. ما انمی دختران جای 10 ها پسرها را میگیریم و در سر ما همیشه تاجی سر شده گردند و ما پدر را همیشه حرمت میکنیم، دوست میداریم. برای دادا جانم رسانید که در دو دنیا سربلندم از دعایت ای پدر، من کتابی نابی پندم از دعایت ای پدر. یک قدم از گفته‌ات بیرون نماندم پای خود، نزد یاران ارجمندم از دعایت ای پدر. تا تو باشی در برم چون کوهسارانی دیار، از بلندی ها بلندم از دعایت ای پدر. البته بار دیگر امریدینمک شما را از نام فرزندان عزیزتان، از نام دختران نازنینتان تبریک میگوییم. میگویند دختر کلیت در جنت است. از نام انا همون کلیتان در جنتتان شما را تبریک میگوییم. صحت سلامت باشید، ساق سلامت در سر فرزندان دعاگوی شده گردید. سلامت باشید. زادروز ناز گذرانید. ما در خدمت شما. خدا خواهد در روزهای خرسندیتان در خدمت باشه. نصیب باشه. خب سلامت باشه. سلامت باشه. اینک عزیزان، این بودن تبریکات آنلاین نوبتی از سمرقند به فدراسیون روسیه. پدر عزیز را از نام دختران نازنین تبریک کردیم و میگوییم بسا غمگین اگر دختر بیداری، که با دختر بود پیوسته شادی. بسا دختر صاحب تاج گردد، با پیشش 100 پسر محتاج گردد. با ما باشید، با شبکه شهنان ما خرسند کرده شمایان را همیشه شاد باش میگوییم. سلامت باشید. میبرد دل را هوای کوه ساری آهلی، رنگ بازی های گل های بهاری آهلی. هر کی را در سر هوای نرگزی خمار هست، نرگزی خمار باشد چشم یاری آهلی. نرگزی خمار باشد چشم یاری آهلی. این درم دارالشفای هر دلی ناجور است. گلشنی هر باغیان رو پرور پرنور است.
گذشتیان را بینگری صد جلوه انگور است.